در جلسه سوم آموزش نرم افزار سالیدورکس هستیم در محیط ترسیمات دو بعدی. اگر بخوایم مروری داشته باشیم بر جلسات اول و دوم، ما اومدیم با مباحثی مثل نکات مهم و کلیدی طراحی ترسیمات دو بعدی در نرم افزار سالیدورکس آشنا شدیم. 4 تا نکته اونجا گفتیم. اون نکات رو اگه بخوایم بررسی بکنیم، انتخاب فیس اور پلین مناسب با توجه به مد نظر قرار دادن حالت سه‌بعدی مدل یا قطعه مورد نظر بود که به صورت مفصل توضیحات دادیم اونجا که ترسیم در کدومی که از پلین ها انگار تصویر بشه و کشیده بشه. ترسیم های متقارن پارامترهایی داشتند و ترسیمات نامتقارن و ایجاد فیلتری مناسب برای استاندارد کردن ترسیم دو بعدی که از آپشن نرم افزار اومدیم تنظیماتی رو انجام دادیم که اگر چنانچه اسکچمون استاندارد باشه مجوز این داشته باشیم که اون اسکچ بتونه به راحتی حجم بپذیره. در این جلسه میخوایم نگاه به پارامترهای اصلی ترسیمات دو بعدی در نرم افزار سالیدورکس بپردازیم که اون پارامترها عبارتن از مبحث دراوینگ و یا اینکه استفاده از ابزارهای ترسیمی در ترسیممون در اسکچمون و ادیشن استفاده از ابزارهای ویرایشی، استفاده مناسب از ابزارهای ویرایشی، ابزارهایی که بتونن به راحتی تریم کنن، کات کنن یا اینکه ادامه بدن، متقارن بکنن، میرور کنن و ابزارهای دیگر. قیدهای هندسی هستن، جیومتریکال کانسترنت ها که نزدیک 15 نوع قید هندسی داریم که سر شکل میدن ترسیمه ما رو و همچنین دایمنشنال کانسترنت که قیود اندازه‌گذاریمون یا اندازه‌گیریمون هستن که در مجموع رابطه‌ای که میشه گفت که ما بین این پارامترها هستن که پارامترهای فوق‌العاده مهمی هستن، ما بین اینها ارتباط و هست. انگار جمع بستیم حتما باعث یه ترسیم این 4 تا پارامتر رو داشته باشه، دراوینگ رو داشته باشه، ادیشن داشته باشه، ادیتی اگه بخواد بشه، یا اینکه عرضم به حضورتون که به صورت قیدهای هندسی داشته باشه و قیدهای اندازه‌گذاری هم رعایت بشه. در مجموع اگر چنانچه یکی از این پارامترها اگر نباشه داخل این پارامترهای اصلی، اسکچ ما به صورت استاندارد در نمیاد و ماحصل همه این پارامترها با همدیگه میشه استاندارد اسکچ که رنگ ترسیممون به رنگ مشکی بایستی در بیاد. پس نکته‌ای که داریم اینه که ما میخوایم برسیم به یک ترسیمه استاندارد. قسمت‌ها و ناحیه بندی پارامترهای اصلی در نرم افزار سالیدورکس اگه بخوایم ببینیم، برمیگردیم به نرم افزار. قسمت دراوینگمون در این قسمت هست، در این ناحیه هست. دراوینگمون ابزارهای ترسیمیمون هستن، استفاده مناسب از ابزارهای ترسیمیمون از لاین و از پارامترهای زیر مجموعه شروع میشه، از اینجا شروع میشه و با زیر مجموعه‌هاش تا پوینت ختم میشه. تمامی این مواردی که اینجا هستن از جمله اسپلاین، از جمله سیرکل، لاین، رکتانگل، همه این پارامترهایی هستن که در ناحیه دراوینگ هستن. ناحیه بعدیمون اگه بخوایم یه لحظه ببینیمشون، ادیشن هست، پارامترهایی که باعث این میشه که مدلمون ویرایش بشه یا اینکه مدلمون یک مقدار مرتب‌تر بشه. اینترسکتی اگر هست، خط خوردگی اگر داره، جایی اگر باز هست، بسته است اونها یا این تداخلی پیش اومده، میتونیم با این ویرایش کنیم و سرعت ترسیممون رو خیلی سریع میکنه. انگار خروجی گرفتن از ترسیممون رو باعث تسریعش میشه و راحت میتونیم یه اسکچ رو ترسیمه ترتمیز ازش خروجی بگیریم. اون ناحیه میشه گفت که از تریم انتیتیز و زیر مجموعهش که اکستند هست شروع میشه تا این قسمت ختم میشه. به عنوان مثال من اگه در محیط اسکچ باشم و یه ترسیم ساده اینجا داشته باشیم، مثلا من اومدم یه اسپلاین اینجا ترسیم کردم، ابزارهایی که الان اینجا میبینیم فعال شدن، ابزارهای انگار ویرایشیمون از تریم انتیتیز و زیر مجموعهش اکستند شروع میشه و میاد جلو تا 5 تا ابزاری که اینجا هست، موو، کپی و روتیت و اسکیل و استرچ. پس ناحیه‌ای برای ادیشنمون اگر بخوایم ناحیه بندی بکنیم، قسمت دراوینگمون این مستطیل شد و قسمت ادیشنمون این ناحیه هستش که مبحث ویرایش رو داره. در قسمت بعدی به جیومتریکال کانسترنت میخوایم بپردازیم که 15 تا قید داریم. قیدهایی که داخل نرم افزار سالیدورکس هستن، قیدهایی هستن که به صورت اتوماتیک و منوالی میشه اعمال کرد
که برای قسمت مدیریت کردنش میتونیم از قسمت دیسپلی اند ریلیشن استفاده کنیم و همچنین برای اضافه کردن از ریلیشن که زمانی که اونها رو به صورت مفصل آموزش خواهیم داد، ما با استفاده از کنترل سریعتر، کنترل روی کیبورد خیلی سریعتر و راحتتر میتونیم پارامترامون رو در محیط اسکچ اندازه گذاری کنیم و اونها رو مقید کنیم. انگار اندازه گذاری در مبحث قیدهای اندازه گذاری و با استفاده از این پارامترها میتونیم اونها مقید کنیم، قیدهای هندسی روش اعمال کنیم. خب قیدهای اندازه‌گیریمون کجا هستن؟ در پارامتر 4مون هست، Dimensional Constraint. قیدهای اندازه‌گیریمون در قسمت زیر مجموعه Smart Dimension هستن که پارامترهای مختلفی داریم: هوریزونتال، ورتیکال، بیسلاین، چین دایمنشن به صورت زنجیره‌ای و اینکه پارامترهای دیگه داریم که به صورت اوردینیت هستن، نسبی هستن. ما با پارامتری که اینجا خیلی کار می‌کنه و کاربرد زیادی داره اسمارت دایمنشن هست. اسمارت دایمنشن انگار دایمنشن گذاری یا اندازه گذاری هوشمند هستش. پارامترهای دیگه زیاد اینجا کاربردی ندارن و یه مقدار زمانمون رو میگیره. مثلا سیگما پس لنگ دایمنشن که علامت سیگما اینجا داره، این نشون دهنده این که میخواد اون طول ها رو یا اندازه ها رو جمع میبنده. ولی پارامتری که خیلی هوشمندانه به صورت خیلی هوشمند قطر، شعاع، فاصله، اندازه رو انگار یا زاویه رو حتی برای ما نشون میده و میتونه جزء پارامترهای اصلیمون باشه، همین اسمارت دایمنشن هستش که به اون هم میپردازیم. و در مجموع یک سری ریزکاری هایی هم در کنار این ناحیه هایی که خدمت شما عنوان شد داریم. به عنوان مثال ریپیر اسکچ داریم که باعث همون تعمیر و رفع مشکل اسکچ و ترسیممون میشه. کویک اسنپ ها داریم که باعث تاثیر در اسنپ گذاشتن یا استفاده از نقاط حساس روی اسکچمون میشه. به عنوان مثال من الان سیرکلی که میخوام بکشم، اینجا این اسنپ هست، خودش داره انگار نشون به من میده اینجا این پوینتمون اسنپ هست. نقاط حساسی روی یک ترسیمه رو بهش میگیم اسنپ. با استفاده از کویک اسنپ خیلی سریعتر میتونیم شناسایی کنیم و اون اسنپ ها رو به ما خیلی سریعتر میتونه مشخص کنه. در قسمت رپید اسکچ، خب اسکچ رو یک مقدار سریعتر میتونیم ترسیم کنیم، ولی کاربرد همین روالی که داریم اسکچ رو انتخاب میکنیم داخل صفحات و شروع میکنیم به ترسیم کردن، روال خوبی داره و انگار سبک خوبی هست و مناسبتر هست از رپید اسکچ. و گزینه‌های دیگری هست که در سطح پیشرفته اینجا هستن که من اومدم اونها رو فعال کردم. یعنی علاوه بر این که ما در محیط اسکچمون یه سری ابزارهایی داریم، ابزارهای دیگری رو هم شما میتونید اد کنید، اضافه کنید یا اینکه کنسلشون کنید. برای که اینها رو بتونیم دسترسی پیدا بکنیم کافیه که روی این قسمت رایت کلیک کنیم و در قسمت تبز ها، در تول بارز ها پارامترهایی میتونیم متوجه بشیم. ببینیم در قسمت کاستومایز کلیک میکنم و وارد مباحث کامندز میشم. در اینجا محیط اسکچ رو سعی میکنیم که انتخابشون کنیم، میام پایین اسکچ رو انتخاب میکنم. اونجا ابزار مورد نظرمون رو میتونیم درگ کنیم بیاریم اینجا. مثلا من میک پس رو نمیخوام، میتونم درگش کنم، برش دارم. میخوام که ابزاری اینجا بیاد، مثلا اسکچ پیکچر اینجا نداشتم، اسکچ پیکچر میخوام مجدد بیارم. پارامترها شما میتونید اد کنید. علاوه بر این کاری که در محیط اسکچ میتونید انجام بدید، اگر دقت بکنید میبینیم که تمامی این تب هایی که قبلا توضیح دادیم راجع بهش اینجا فعال شدن و به صورت پیش‌فرض نمایش داده میشن. اگر خواستید همین ابزارهای اسکچ رو در محیط دیگری رو هم بیارید، میتونیم این کار بکنید. به عنوان مثال در محیط فیچرز یا مدل سازی من اومدم اسکچ پیکچر رو انتقال دادم به اینجا. شاید اینجا نخواسته باشیم، شاید اصلا کاربردی نداشته باشه. شاید شما فرمانی بخواید که نخواهید ما بین این تب‌های مختلف جابجا بشید، یعنی نخواسته باشید این کار انجام بدید. بنابراین بهتر است که اون ابزار مورد نظرتون که پر کاربرد هست رو داخل اون تب یا محیطی که مد نظرتون هست بیارید. به عنوان مثال من اینجا فرمان دیگری رو میخوام، کانورتیگو داریم اینجا، اینزد پن اسکچ، اینو من میتونم بیارم اینجا که اگر خواستم با خودکار یا بتونم به صورت آزاد با دست تصویر رو بکشم، از این فرمان هم بتونم استفاده کنم. پس تمامی پارامترهایی که اینجا هست شما میتونید اد کنید یا اینکه به این صورت حذفشون کنید. ناحیه بندی در محیط اسکچ رو گفتیم
و از یک کنار با ناحیه دراوینگ میتونیم شروع کنیم به کار کردن. نکات ریزش رو در خدمتتون باشیم و اونها رو خدمت شما آموزش بدیم. جمع‌بندی اگه بخوایم داشته باشیم در مورد ناحیه بندی، این ناحیه دراوینگ بود، این ناحیه ادیشن بود. قیدهای هندسیمون در قسمت به نام جیومتریکال کانسترنت به نام ریلیشن یا انگار ارتباط شناخته میشه و قسمت دایمنشن کانسترنت که در قسمت اسمارت دایمنشن قرار داره. جمع این پارامترها همینطور که در تصویر هم مشاهده کردیم بایستی به ما یه اسکچ بده، استاندارد اسکچ بده که رنگ اون به رنگ مشکی هستش. در جلسات بعد، در جلسه بعدی ما مبحث دراوینگ رو شروع میکنیم، با ابزارها آشنا میشیم و قدم به قدم رو به جلو حرکت میکنیم. امیدوارم که مفید براتون باشه. ما رو اگر چنانچه مباحث مفید بود و باعث این میشه که کمکتون کنه در طراحی ها، حتما سابسکرایب داشته باشید و از نکته نظرهای شما ما استقبال میکنیم.